روزی که خمینی گفت رباخواری و اختلاس ممنوع است، هنوز معلوم نبود که او خود بنیانگذار نظام اختلاس و پدرخوانده مافیای حکومتی است. اختلاس تقریبا نزدیک 333% ما نسبت به سال گذشته 300% افزایش، یعنی 3 برابر سال گذشته تو 6 ماه اول اختلاس رو داشتیم. سرتاسر ایران برای ضعفا مسکن می‌سازیم. روزنامه جمهوری ضمن اشاره به وعده‌های خمینی و ثروت‌های نجومی کارگزاران نظام نوشت: قرار نبود عده‌ای در اشرافی‌ترین کاخ‌ها زندگی کنند و از سر سیری در حراج 150 میلیارد تومانی اثری بی‌ارزش پول خرج کنند و 10 میلیون خانواده زیر خط فقر زندگی کنند. 16 بهمن ماه 1400 محل اسکان مردم سیل‌زده روستای کروچان. آب خوردن نداریم، میخوام بری از گودال آب داریم. ما روستای کروچان هیچی نداریم، خراب شده، ما گشنگی مردیم. پس کجاست این مرجعیت و این مردانی که دم از دین و قرآن میزنند؟ روزنامه آرمان 19 بهمن: باید به شدت نگران باشیم. ما از دیو فقر کم ترسیده ایم و شاید ندانسته ایم که این هیولای هولناک چون جان بگیرد از هر کجا سر برمی‌آورد و هر آسیب غیر قابل تصوری را وارد می‌کند. برادران، میلیون خانوار داره میره زیر خط فقر. فقر یعنی ستون فقرات مردم شکسته. چرا صدای شکستن اینو متوجه نمیشیم؟ تحمل فشار جدید رو مردم ندارن. شوک جدید قیمتی نمیشه مردم وارد کرد. سفره مردم خالی شد. صدای شکستن ستون فقرات نظام ولایت به گوش میرسد. نظامی که با 43 سال غارت و سرکوب و گرسنگی هر سو نسل ایران را نابود کرده است.